اگر طرفدار شیرینی‌های فوری و 5 دقیقه‌ای با یک عطر و طعم بی‌نظیر هستید، پیشنهاد می‌کنم که دیدن این ویدیو رو از دست ندید. این شیرینی به قدری خوشمزه است که کنار یه استکان چای حسابی میچسبه. سلام خوشمزه پزای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم که با هم این شیرینی فوری و خوش عطر رو آماده کنیم. برای شروع ما نیاز داریم به 100 گرم ماست، نصف عدد تخم مرغ، نوک قاشق چایخوری وانیل، 1 تا 2 قاشق غذاخوری شکر که من از 2 قاشق غذاخوری استفاده کردم و 2 قاشق غذاخوری روغن مایع. دوستان، من مقدار مواد رو نصف کردم. اگر شما دوست داشتید که مقدار بیشتری داشته باشید میتونید موادتون رو 2 برابر کنید. در اون صورت 1 عدد تخم مرغ کامل باید استفاده بشه. مواد رو با همدیگه هم میزنیم فقط در حد مخلوط شدن. بعد از اون نیاز داریم به 200 گرم آرد سفید، 5 گرم بیکینگ پودر که من این مواد رو از قبل یه بار با هم الک کردم و 1 قاشق شربت خوری پودر دارچین و از 1/4 قاشق چایخوری جوز هندی، پودر جوز هندی استفاده کردم. پیشنهاد من این هستش که حتما برای این شیرینی برای عطر بهتر از دارچین و جوز هندی استفاده کنید که عطر و طعم این شیرینی رو با ترکیباتی که داره فوق‌العاده میکنه. خب همونطور که دیدید من خمیر رو فقط با دست یه مقدار جمع کردم و بعد 1 عدد هویج کوچیک رو که از قبل با قسمت ریز رنده کامل خورد کردم رو بهش اضافه میکنم. ببینید هویج رو باید یه مقداری آبش رو بگیرید، نه اینکه خیلی حالت تفاله به وجود بیاد، ولی بهتره که اون آب اضافه‌ای که داخل ظرف جمع میشه رو هم داخل موادتون نریزید. بعد از اون که هویج رو با خمیرتون مخلوط کردید که سطح کارتون رو یه مقدار آرد پاشی کنید، خمیر رو به ضخامت 3 تا 4 میل باز کنید و اون رو به شکل دلخواهتون میتونید کاتر بزنید یا برش بدید. من شیرینی ها رو به شکل مثلثی برش دادم. شما از هر شکلی که دوست دارید میتونید استفاده کنید. تو فاصله ای که خمیرتون رو میخواهید کاتر بزنید یا طرح بدید، حتما روغن رو داخل قابلمه یا مایتابتون بریزید، روی حرارت متوسط رو به پایین بذارید تا کاملا داغ بشه. و بعد از اینکه خمیرها رو کاتر زدید، یه مقدار خمیرتون رو مرتب کنید. موقع برداشتن ممکنه یه مقدار تغییر شکل بده، حتما اطرافش رو یه مقدار مرتب کنید و بعد بندازید داخل روغن و به راحتی سرخ کنید و این شیرینی ها رو آماده کنید. ببینید زمانی که شیرینی رو داخل روغن میندازید حتما روی اون رو یه مقدار روغن داغ بدید تا بافت شیرینیتون بهتر بشه. همونطور که گفتم این شیرینی به راحتی آماده میشه. اگر عاشق و طرفدار شیرینی های فوری و راحت هستید، پیشنهاد میکنم که دیدن ویدیوهایی که لینکش رو در انتهای این آموزش با شما به اشتراک گذاشتم رو از دست ندید. این ویدیوها جزو ویدیوهای فوق‌العاده پرطرفداری بوده که دوستان خیلی دوستش داشتند و استقبال کردن. بعد از اینکه شیرینیتون آماده شد یه مقدار پودر قند روش بپاشید و بعد هم آماده سرو هست. دوستان اگر دوست داشتید میتونید به جای هویج از 1 عدد سیب نسبتاً کوچیک استفاده کنید که سیب رو باید با قسمت درشت رنده خورد کنید و به موادتون اضافه کنید. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.